کبوترم که سماید بهشت بال و پرم، کنار توست مرا کردرام ای میهن. تو همیشه ترین خاکی سبزدامانم، کجاست به تو مرا اصل و نام ای میهن. شکوه و صد سخن و صد کلام ای میهن. با درود و پیامی پر از مهر، پر از محبت، السلام علیکم تماشابینان عزیز و ارجمند، دوستداران و مخلصان برنامه های تلویزیون سیمای شهری پنجکند. از آن شاد و ممنونم که باز توسط برنامه تبریکاتی و موسیقی زادروز مبارک مهمان کاشانه های پرفیض شمایم. در این شام زیبا، در این لحظه های فرح بخش، همه این نفرانی که در این سنه جشن زادروزی دارند صمیمانه تبریک و مبارکباد میگیم و اینک حسن آغاز میبخشیم و تمنیات و تبریکاتی که به عنوان برنامه ما رسیده. باعث سرور و شادی است که در این سنه گلدختر خاندان خوجو و ادیلیا جشن مولود دارند. گلدختر زیبا ادیلیا، شما را با بهار یک سالگی عمرتان تبریک و تهنیت میگویند بابایتان همراه قل، بیبیتان صناعت، پدرتان جانی بک از فدراسیون روسیه، مادرتان زیبا، عمکتان سنت الله، عمتان جانانه و کل پیوندان، نزدیکان، خویش و تباران صمیمانه تبریک گفته برایتان سلامتی، عمری دراز، تنی صحت و تمام خوشی های رنگین بیغش و لحظه های خوش کودکانه را آرزو نموده چنین میگویند: ادیلیا، یک سالگی تو را بدیدیم شاد باش، 100 سالگی تو را ببینیم ای کاش. ادیلیای زیبا، همیشه زیبا باشی، یک دختری نازنین و دانا باشی، در مولود تو جمع شوند خویش و تبار، با ما باشی، عزیز دلها باشی. زادروز مبارک باشد. مبارک باد شما را جشن زادروز، شما زیباترید زیبا در این روز. گلی نازی، ماهی نازی، شهی ناز، الها تا ابد باشی سرافراز. زادروز مبارک باشد. ادیلیا، از خنده بخت همیشه خرم باشی، خوشنود زیما و همه عالم باشی، ما دستی دعا بهر شما برداریم ای ادیلیا، دور زی همه غم باشی. زادروز مبارک باشد. ادیلیا، هرچی مقصود دلت باشد دهد پروردگار، گر تو یک باشی خداوند بدهد 1000 و 100,000. یک سالگی مبارک باشد. خدا کند که 100مین بهاری عمرت را شاد باش بگوییم، میگویند اهل خانواده. هر صبح تو را صفا رساند، هم دولتی به بهار رساند. در روزی تولدت ادیلیا، 100 بار دیگر خدا رساند. با چنین بیت تبریکاتی خوجو و ادیلیا شما را با بهار یک سالگی عمرتان باز هم تبریک و تهنیت میگویند بابایتان عبدالظاهر، بیبیتان نظیره، خاله‌تان بانو، تقاهایتان جمشید، شاهین و کل خویش و تباران، پیوندان و نزدیکان صدقاً تبریک گفته چنین میگویند: گلدختر زیبا ادیلیا، یک سالگی بهاری عمرت را با امید و آرزوهای نیک تبریک گفته خواهان بخت و سعادت و خوشروزی و سلامتیت هستیم. بگذار خورشید طالعت پرافشان و بهاری عمرت به خزان باقی بماند. زادروز مبارک باشد. ادیلیا، جمله مولودت مبارک، همان رخسار خوشنودت مبارک، تمام خانواده بر تو گویند ادیلیا، روزی زادروزت مبارک. ادیلیا، تو گلی شکفته رویی، همه گلفیشان بمانی، تو بهاری به خزانی، همه به خزان بمانی. همه دم کنیم دعایت
که چنین زیبا بمانی. زادروز مبارک باشد. باباهای و بیبیهایشان با امید و آرزوهای نیک با سر نوازش و دوستداری میگویند: قند و اثر نبیره، کپک بغل نبیره، شیرین کلامی بابا، بیت و غزل نبیره، شیر و شکری بابا، جان و جگری بیبی. زادروز مبارک باشد. ادیلیا، آرزومندیم که شاه بیت غزل باشی. بخون زندگانی بهتر از قند و عسل باشی. زادروز مبارک باشد. الها مثل ماه تابنده باشد، چو غنچه با لبی پرخنده باشد. همیشه ما دعاگوی شما باشیم که در عالم کسی ارزنده باشد. باری دیگر زادروزی نکو برای یکایک شما عزیزان مبارک باشد. آرزو میکنیم در فضای خاندان شما پیوسته لحظه های خوش و رنگین زندگی هویدا باشد. واقعا زندگی این یک هدیه بی‌بها است که هر صبح با نفسی تازه و امید نو سر می شود. بینندگان عزیز، زندگی را با شادی قلب احساس کنید و با اعتماد و باور به خود و با شوق و هوس به انتها و از هر نفس لذت ببرید. بگذار این لحظه خرسندی، جشن مولود برای صاحب جشنها خوشی و سعادتمندی آورد. با برگ‌های رنگارنگ تیر ماه و با احساس آرامی و اعتماد آغاز یابد. برای فکرهای مثبت و برای آماده شدن به روزی پر از فرصت‌های نو، زادروز مبارک میگوییم برای همه صاحب جشن‌ها. با همین تمنیات‌های نکو بینندگان عزیز اینجا میرسیم به پایان برنامه. با شما بودیم راوی برنامه دلافروز حفیظ، تنظیمگر خیام جورایف. سلامت باشد.